اینجا میکرانوهی 13 شهر خوجند است. بعد نصف روزی سنه 16 آگوست انیخترش ساعتی 14:57 در حجره شورای سابقه‌داران ورزش و تربیه جسمانی که سابق مغازه رقم 17 بود ساختار سر زد. ساختار مذکور سری وقت از جانب متخصصان خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر خوجند در همجایگی با مسئولین ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت سری وقت احاطه کرده شد. در این حادثه ناخوش تلفات جانی به قید گرفته نشده است، اما هنوز سبب سر زدن ساختار انیق نشده است. برای تحقیق سبب آن کاربری به انجام رسانیده نشده است. در نتیجه ساختار در مساحت 1.5 متر مربع قسمی بالاپوش حجره مذکور سوخته ضرر دید که سبب ساختار گناهکار ساختار از طرف تحقیق برندگان معاین کرده می شود. تحلیل های متخصصان ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت نشان داده است که دوام 7 ماه اخیر در ولایت 263 حالت ساختار به قید گرفته شده است که این رقم در مقایسه با همین دوره سال گذشته 2020 40 حالت زیاد است. بیشتری ساختار در منزل های استقامتی ساکنان به قید گرفته شده است که از روی فایزناکی تحلیل نمایم 80% را تشکیل می دهد. بر اثر این حادثه های ناخوش ساختار در ولایت 1 نفر به هلاکت رسیده است. تحلیل نشان می‌دهد که ساختارها اصلا در شهر خوجند، شهر استراوشان، نوعی دیواشتیج، آشت، زهرآباد با قید گرفته شده است که در این ساختارها همگی یک نفر شهروندان فافدیده است. نسبت به سال گذشته 12 نفر کم می باشد. ساختار در حجره شورای سابقه‌داران ورزش و تربیه جسمانی 26مین حادثه ناخوش در شهر خوجند می باشد که اگر این رقم را در مقایسه با همین دوره سال گذشته تحلیل نماییم، ساختار در مرکز مأموری ولایت سوخت شهر خوجند 7 حالت زیاد شده است. تحلیل متخصصان خدمات دولتی آتش‌نشانی در ولایت سوخت نشان می‌دهد که در شهر استراوشان 34 حادثه ساختار به قید گرفته شده است که این نشاندادی بزرگترین در ولایت می باشد. سبب‌های اساسی سرزدن ساختارها این عادی‌ترین قاعده به خاطر ساختار میباشد که از جمله رعایت نکردن استفاده تجاری گرمی معیشی، استفاده گازهای ظرف گازی مویه، آتشبازی بچگان، قصداً آتش زدن و نادرست گذراندن و پیوستگی ناخوشایند برقی میباشد. متخصصان ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی در ولایت سوخت میگویند که ساختار اساساً از ساعت 16 تا 12 شب رخ میدهد و در همین وقت و ساعت آن را ناظران بی‌خطری از ساختار به قید میگیرند. از این رو ناظران بی‌خطری از ساکنان خواهش مینمایند که هنگام استفاده بردن ظرف‌های گازی مایع، تجهیزات‌های برقی و معیشی احتیاطکار باشند و عادی‌ترین قاعده‌های بی‌خطری از ساختار را رعایت نمایند تا ساختارها پیشگیری کرده شود. گزارش مفنوشکور و نسیم رحیمов و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.